سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان. داخل این ویدیو قراره با هم درس نهم کتاب 504 واژه ضروری رو بررسی بکنیم. داخل ویدیو قبلی درس یک دشت رو به طور کامل بررسی کردیم و تو این ویدیو رسیدیم به درس نهم که با یک جمله آغاز شده و گفته with words we govern men. خب فعل govern رو داخل درس قبلی هم داشتیم، معنی حکومت کردن. فقط نکته‌ای که راجع به این جمله وجود داره اینه که men فقط به معنی مردان نیستش. در خیلی از متون و در واقع جمله ها به معنی تمام انسان ها هستش. with words we govern men، با استفاده از کلمات بر انسان ها حکومت میکنیم. خب کلمه اول که رو باش آشنا بشیم vicinity، region near a place، neighborhood، proximity. مجاورت و همسایگی با یک مکان، یک شخص، یک چیز رو vicinity میگن. مثال اول نگاه کنید. living in the vicinity of New York, Jeremy was near many museums. یا مثلا مثال دوم The torrent of rain fell only in our vicinity. torrent رو داشتیم داخل درس قبلی به معنی سیلاب، بارش شدید باران، کلا هر چیز شدت داری که مربوط به بارش باشه رو از torrent استفاده میکنن. The torrent of rain fell only in our vicinity. فقط در همسایگی و نزدیکی ما بارش شدید داشتیم. و مثال آخر we approached the Baltimore vicinity by car که approach داشتیم ستاره هم زده به معنی get nearer to something، یعنی نزدیک شدن به یک چیزی. اما کلمه دوم century 100 years، قرن، صده. مثال اول George Washington lived in the 18th century. B. The United States is more than 2 centuries old. و مثال آخر many prominent men have been born in this century. خب prominent ستاره زده داشتیمش، یعنی و به معنی important person، important people، popular person، popular people، افراد مهم، مشهور و البته تاثیرگذار هم هستش، effective. و یه گرامر خیلی مهمی هم داره، گفته many prominent men have been born in this century. اگه دقت بکنیم می‌بینیم از گرامر present perfect پسیو استفاده کرده. have plus been plus past participle of verb، یعنی present perfecti که در حالت پسیو استفاده شد که به نوع خودش جالبه. میرسیم به کلمه بعدی rage violent anger something that arouses intense but brief enthusiasm. خب از آخر شروع بکنیم. brief enthusiasm، ما وقتی میگیم brief یا وقتی از این کلمه استفاده کنیم، از این اصطلاح استفاده کنیم، میگیم explain it briefly، یعنی خلاصه توضیح بده، یعنی brief به معنی خلاصه، summary. و enthusiasm در واقع از صفت enthusiastic میاد. ما با enthusiastic فکر کنم آشنا باشیم، به معنی مشتاق، eager، و enthusiasm به معنی اشتیاقه. بعد یک کلمه هایلایتد دیگه هم که وجود داره something that arouses intense. arouse با یک کلمه دیگه هم ترکیب میشه و کالکشن خوبی به دست میاره. don't arouse my anger، یعنی منو عصبانی نکن. don't make me angry. خب arouse ولی از لحاظ لغوی معنی برانگیختن هستش. don't arouse my anger، don't make me angry. این از نکات این definition rage بود و مثالش. A. John's bad manners sent her mother into a rage. خب میگه که رفتارهای بد جان باعث شد که مادرش عصبانی بشه از دستش. B. In a fit of rage Francie broke a valuable glass. میگه تو اون هیاهو و عصبانیت و خشم فرانسی همچین کاری رو کرد. C. The mayor felt a sense of rage about the exaggerations in the press. اما این جمله آخر یه خورده نکته داره که مهمه. خب میر به معنی شهردار هستش. The mayor felt a sense of rage about the exaggerations in the press. press به معنی مطبوعات، رسانه ها، و با اون فشار که به معنی پرژره و فعل فشار که پرس بادم فرق داره یه خورده. exaggeration ستاره زده در داخل درس قبلی هم داشتیم. بزرگ نمایی ها از فعل exaggerate میاد، مبالغه کردن میشه exaggerate، و exaggeration بزرگ نمایی ها در واقع. و sense هم که حالا اینجا نوشته the mayor felt a sense of rage. sense معنی حس، felt هم یعنی احساس
کشف کرد. اما کلمه چهارم که خیلی هم ساده است document something handwritten or printed that gives you information or proof of some fact. دقت کنید که something handwritten نداریم handwritten or printed that gives information or proof of some fact. مثال اول نگاه کنیم. Newly discovered documents showed that the prisoner was obviously innocent. innocent در واقع به معنی بیگناه هست. گناهکار میشه guilty. Obviously clearly مشخصاً آشکارا خیلی واضح. مثال دوم The documents of ancient Rome have survived many centuries. دوباره این نکته رو باید بگم. ما بعد از survive هیچ پرپوزیشنی استفاده نمی‌کنیم. نمیگیم survive to, survive in, survive at یا from. اصلا هیچ کدوم از اینا رو استفاده نمی‌کنیم. بعد از survive هیچی نمیاریم، یعنی survive خالی. دیگه در واقع بعدش آبجکتمون رو میاریم. survive many centuries. centuries هم به معنی صده، قرن. و اینجا هم که حالا نکته خاصی نداره. ancient به معنی باستانی. مثال C We were reluctant to destroy important documents. reluctant داخل درس قبلی هم داشتیم به معنی در واقع غیر مشتاق، نامشتاق، همچین چیزی. به فارسیش سخته. وقتی که میلی به کاری نداری تو انگلیسی بهت میگن reluctant, unwilling. علاقه به کاری نداشتن. میگه که ما علاقه نداشتیم تا اون مدارک مهم رو نابود بکنیم. اما کلمه بعدی conclude یه فرق اساسی داره با include به معنی contain something شامل شدن، ولی conclude مثلا میگیم in conclusion در نهایت، نتیجه گیری، از معنای end و finish میاد، معنای پایان میده. نگاه کنید conclude end finish decide در بعضی از مواقع هم به معنی تصمیم گیری هستش. بخونیم مثال ها رو. Most people are happy when they conclude their work for the day. Most people are happy when they conclude their work. میگه بیشتر افراد خوشحالن وقتی که کارشون رو تموم میکنن تو یک روز. B. The gloomy day concluded with a thunderstorm. میگه یک روز تاریک could not be concluded until the contract was signed. خب پسیو سیمپل پست هم هستش، یعنی اون قرارداد رو امضا نکرد. خب کلمه ششم undeniable not to be denied, cannot be questioned. indisputable غیر قابل انکار. کلا خود فعل deny به معنی انکار کردنه. undeniable غیر قابل انکار. indisputable. مثال اول یه دقت بهش بکنیم. The jury concluded that the teenagers were undeniably guilty. ما داخل این ست مثالی که از conclude داشتیم هر ستاش به معنی پایان یافتن بود، تموم شدن بود، در صورتی که توی definitionش نوشته بود decide هم معنی میده. اینجا از در واقع decide یا همون conclude استفاده کرد. The jury concluded that the teenagers were undeniably guilty. هیئت جوری بالاخره تصمیم گرفت که نوجوانا مشخصا در واقع گناهکار بودنشون غیر قابل انکاره. اینجوری باید ترجمه کرد. B. It is undeniable that most professionals can beat any amateur. میگه که این غیر قابل انکاره که حرفه‌ای‌ها میتونن آماتورها رو شکست بدن. این بیت به معنی کتک زدن اینا نیستش، به معنی شکست دادن داخل یک مسابقه ورزشی رو از بیت استفاده میکنن. اما وقتی میخوایم بگیم که مسابقه رو برد از وین استفاده میکنیم، حریف رو شکست داد از بیت استفاده میکنیم. C. That Leo resented Rita's good marks in school was undeniable. resented داشتیم داخل درس قبلی به معنی عصبانی شدن، ناراحت شدن. اینجا حتی به معنی حسودی هم معنا میده دیگه. گفته ناراحت شده، حسود شده، حسادت داشته نسبت به اون نمره‌های خوب داخل مدرسه. خب خیلی نکته نداشت. میرسیم به کلمه هفتم resist که باش آشنا هستیم. act against, strive against, oppose. اول بهتون میگم که strive میتونیم باشه ترکیب خیلی خوب بسازیم. strive on something. I strive on my work. یعنی که من تو کارم خیلی تلاش میکنم. به جای اینکه بگیم
I make lots of efforts یا I try hard. از strive on something میتونیم استفاده کنیم، تلاش کردن خیلی زیاد، پافشاری کردن. insist on something از strive استفاده میشه. اما اینجا به معنای رزیست هم هست، یعنی چی؟ مقاومت کردن. هم معنان یه جوری دیگه پافشاری کردن، مقاومت کردن. و رزیست که اسمشو ما بیشتر شنیدیم داخل مقاله علمی و مسائل علمی، resistance مقاومت. A. Toddy could not resist eating a chocolate sundae. نمیتونست مقاومت بکنه واسه اون خوردن اون شکلات. و مثال B. Tight security measures resisted Jimmy's entrance into the bank. میگه که اون معیارهای امنیتی از ورود جیمی به بانک جلوگیری کرد، مانع شد. مقاومت کردن دیگه. resist اینجوری استفاده کرد. C. Harold resisted the opportunity to poke fun at the weird man. poke fun به معنی شوخی کردن که امروزه بیشتر از رگان سامبادی استفاده میشه به جای poke fun. و weird هم که داخل درس قبلی داشتیم به معنی strange عجیب غریب. و تفاوتشون هم گفتیم دیگه، رگان امروزه استفاده میشه، poke fun قدیما استفاده میشه. هر دوشون یک معنی هست، شوخی کردن و مسخره کردن. اما کلمه هشتم لک هم به معنی ادجکتیو میتونه استفاده بشه، هم به معنی ناون، هم به معنی فعل یعنی و، که اینجا تو هر سه تا مثالش از ورب استفاده کرده. Be entirely without something, have not enough. Your daily diet should not lack fruits and vegetables. lack به معنی کلی، به معنی کمبود داشتن. میگه که اون رژیم روزانت نباید میوه و سبزیجاتش کم باشه، بعد اونا هم توش شامل بشه. B. His problem was that he lacked a variety of talents. این مشکلش این بود که تنوعی از در واقع استعدادها نداشت، یعنی این کمبود رو داشت که بازم از فعلش استفاده کرد. C. As an amateur dancer, Vincent knew that he lacked a professional touch. به عنوان یک رقصنده آماتور، Vincent knew that he lacked a professional touch. میگه که اون احساس و حس حرفه‌ای و کمبود داره این شخص، که لگم استفاده کردیم قبلا داخل مثال ها و ورژن یوز درس قبلی فکر می‌کنم بوده. خب کلمه نهم ایگنور. Pay no attention to, disregard. ایگنور یه تفاوت اساسی داره با neglect. neglect به معنی pay not enough attention، ignore pay no attention. در واقع ایگنور به معنی نادیده گرفتن، neglect به معنی غفلت کردن. A. Little Alice realized that if she didn't behave, her parents would ignore her. میگه که آلیس فهمید اگه درست رفتار نکنه والدینشون رو نادیده میگیرن. B. The student could not answer the question because he ignored the obvious facts. The student could not answer the question because he ignored the obvious facts. ما obvious رو مثال قبلی به عنوان adverb استفاده کردیم، اینجا به معنی adjective استفاده میکنیم. C. Older brothers and sisters often feel ignored when their parents only spend time with a new baby. خب challenge. Call to fight. آرونبرگ challenged Alexander Hamilton to duel. خب دوئل که مشخصه، چالش هم به چالش کشیدن. Call to fight. B. No one bothered to challenge a prominent lawyer. ما bother رو به معنی ناراحت شدن استفاده میکردیم اکثر مواقع. اینجا no one bothered to challenge a prominent lawyer. prominent برجسته. اینجا bother رو به معنی هیچ کس به خودش زحمت نداد تا اون وکیل برجسته رو به چالش بکشه. C. Trying to become a doctor was quite a challenging discovery. میگه که دکتر شدن یک در واقع چالش خیلی بزرگیه و سختیه که اونو کشف کردن. 11. Miniature. Represented on a small scale.
represented یعنی نمایش گذاشته شده on a small scale در یک مقیاس خیلی کوچیک و مینیاتوری که خودمون تو فارسی استفاده میکنیم میگن مینیاتور. The young boy wanted a miniature sports car for his birthday. The young boy wanted a miniature sports car for his birthday. خب نکته خاصی هم نداره فکر میکنم. B. Instead of buying a massive dog, Teddy got a miniature poodle. پودل به معنی از این سگای کوچولو که پشمالو هم هستن از پودل استفاده میکنیم. یه نوع نجاده. We were seeking a miniature model of the bulky chess seat. Seeking یعنی به دنبال این بودیم، علاقه داشتیم. We were eager, we were enthusiastic. و bulky هم به معنی مسیری که داخل درس قبلی وجود داشت. Source, place from which something comes or is obtained. منبع. A. The college student knew that he needed more than a basic textbook as a source for his report. B. The source of body's trouble was boredom. boredom یعنی چی؟ The state of feeling bored. کسلی. خستگی. C. Professor Smith's speech was a valid source of information on chemistry. یعنی چی؟ یعنی سخنرانی پروفسور اسمیت یک منبع خیلی معتبر برای اطلاعات شیمی بود. Information on chemistry. Words in use که دوباره در مورد گیتار داخل درس قبلی راجع به همچین ابزار موسیقی بود، آلات موسیقی بود. دوباره تو این درس راجع به گیتار. More about the guitar. The guitar is one of the oldest instruments known to man. It's probably originated in the vicinity of China. There were guitars in ancient Egypt and Greece as well, but the written history of the guitar starts in Spain in the 13th century. By 1500, the guitar was popular in Italy, France, and Spain. A French document of that time concludes that many people were playing the guitar. Stradivarius, the undeniable king of violin maker, could not resist creating a variety of guitars. خب یه خورش کنیم، یه پاراگراف کنیم ببینیم چی گفت. نکته مشخص و مهمی که وجود داره اینه که ما اینجا conclude که گفته a French document of that time concludes that many people were playing the guitar. اینجا conclude رو هم میتونیم به معنی decide بگیریم، هم به معنی end و finish. چرا؟ چون گفته یک مدرک فرانسوی که تو اون زمان بوده راجع به این تصمیم گیری میکنه یا به این قاعده خط میده که آقا همچین چیزی بوده، مردم اون زمان گیتار مینواختن. اینجا ما میتونیم هر دوش رو بگیریم ولی بیشتر به سمت دیساید. و نکته دیگه این که دیگه چیزی نداره could not resist creating a variety of guitars. نمیتونه مقاومت کنه راجع به ساختن انواعی از گیتارها. Also there was no lack of music. اینجا میگه also there was no lack. این lack همون حالت اسمشه که ما داخل مثال ها نداشتیم، همش فعل بود، اینجا حالت اسمش اومده. Also there was no lack of music written for the instrument. دوباره میگم ما نمیگیم written، میگیم written. Haydn, Schubert and others were guitar music. When the great Beethoven was asked to compose music for the guitar, خب کامپوز رو داشتیم یعنی آهنگسازی. For the guitar, he went into rage and refused. But eventually, even Beethoven could not ignore the challenge. نتونست نادیده بگیره اون چالش رو. Legend tells us he finally called the guitar a miniature orchestra. یه ارکسترای مینیاتوری و کوچیک. Indeed, the guitar does sound like a little orchestra. Perhaps that is why in rural areas around the world, the guitar has been a source of music for millions to enjoy. خب از گرامر خیلی خوبی استفاده کرد. has been از present perfect استفاده کرد و اکثر کلماتش هم میدونستیم چون از دل متن، از دل کلمات گرفته شده بودن کار کرده بود. خب این درس هم تموم شد. امیدوارم که از این درس استفاده کرده باشید و به دردتون خورده باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.